تاریخچه صنعت خودروی ترکیه و ایران در ابتدا بی‌شباهت به هم نبود. تولیدات ترکیه تقریباً در سال 1960 با مونتاژ محصولات فورد شروع شد. در ایران هم یک دهه قبلتر فیات و جیپ اولین خودروهای خودشون رو تولید کردند. کمتر از چند سال در دهه 1960 ترکیه تصمیم گرفت اولین خودروی ملی خودش رو تولید کنه. اما اتفاقی عجیب باعث شد ترکیه به مدت 60 سال قید تولید خودروی ملیش رو بزنه و از هدر رفت منابع ملیش جلوگیری کنه. این اتفاق چیزی بود که ترکیه را از خودروساز شدن منصرف کرد. 59 سال پیش ترکیه برای اولین بار قصد تولید خودروی ملی رو داشت به نام دوریم که در زبان ترکی به معنای انقلاب هست. با حضور جمال گورسل رئیس جمهور اون زمان رونمایی از این خودرو اتفاق میفته، اما این مراسم به فاجعه‌ای تاریخی بدل میشه. اول اینکه رنگ خودرو کامل خشک نشده بود و دوم برای به حرکت درآوردنش مقدار بسیار اندکی سوخت بی‌کیفیت در باک این خودرو ریخته بودند. تنها 100 متر پس از شروع حرکت این خودرو به خاطر سوخت بی‌کیفیت و کم در میانه رونمایی خاموش شد و دیگه روشن نشد. به این ترتیب اولین خودروی ملی ترکیه به یک رسوایی تاریخی بدل شد و هرگز به تولید انبوه نرسید و دولت پرونده خودروی ملی رو به مدت 6 دهه بست. اما این کشور در این 60 سال هم ناموفق نبود، چرا که گام‌های بلندی برای توسعه قطعه سازی در این کشور برداشت. اما در ایران با وقوع انقلاب به یکباره تولید پیکان به نصف رسید. به ناگاه با تشدید شرایط جنگ در ایران و تخصیص منابع موجود به جنگ، خودروسازی ایران بدترین شرایط خودش رو تجربه کرد. در سال 69 تنها 3000 دستگاه خودرو در ایران تولید شد. در همین سال شرکت پژو و رنو با سرمایه‌گذاری در صنعت خودروی ایران پژو 405 و رنو 5 رو روانه بازار کردند. دقیقاً 1-2 سال بعد از پایان جنگ. بعدها 2 شرکت کره‌ای هم وارد بازار ایران شدند و تولید پراید و دوو رو انجام دادند. اما پیکان تا سال 1379 همچنان رکورددار تولید بود. همزمان ترکیه تلاش کرد تا با جذب سرمایه خارجی و دادن امتیازات ویژه در سال 2000 میلادی شرکت‌های خودروساز خارجی و بین‌المللی رو جذب خودش بکنه. این شرکت‌ها هم با توجه به موقعیت جغرافیایی استراتژیک ترکیه پذیرای فرصتی شدند که دولت ترکیه برای اونها فراهم کرده بود. بنابراین با توجه به تحریم‌های ایران و شرایط سیاسی ایران تصمیم گرفتن تا کم کم به فکر کشوری جدید برای تولیدات محصولات خودشون باشن. در همین زمان در ایران مسئولین وزارت صنایع در صدد بودند تا خودروی هم قیمت پیکان تولید کنند. این پروژه با 400 میلیارد تومان معادل 571 میلیون دلار سرمایه‌گذاری در سال 1379 با تولید 46 دستگاه سمند به سرانجام رسید. اما نکته این بود که مسئولین ایران خودرو نتونستن هزینه ها رو درست مدیریت کنن و قیمت تمام شده اون بسیار بالاتر از حد انتظار بود. از سوی دیگه این خودرو در اولین سالهای ساختش عیب‌های فراوانی داشت که بعدها منوچهر منطقی ضمن دادن وعده ساخت مدل بهینه‌تر بخشی از این عیب‌ها رو تایید کرد. طراحی بدنه خودرو سمند با استفاده از مهندسی معکوس انجام شده بود و به همین دلیل برخی اشکالات در طراحی وجود داشت. اما در مدل جدید سمند 17 مورد اشکال اساسی و 47 مورد اشکال جزئی برطرف شده و در حال تولیده. در سال 80 خط تولید خودروی ملی ایران به نام سمند توسط سید محمد خاتمی رئیس جمهور اون زمان و با حاشیه‌های بسیاری افتتاح شد. خاتمی به دلیل استفاده نکردن از لفظ خودروی ملی از سوی منتقدین مورد حمله قرار گرفت. از سوی دیگه هیچ یک از 23 عضو وزارت صنایع و معادن در مراسم افتتاح سمند شرکت نکردند و فقط چند تا از اعضای هیئت رئیسه مجلس در این جلسه شرکت داشتند. 3 سال بعد جهانگیری از توقف تولید پیکان به واسطه تکنولوژی قدیمی و آلوده کردن محیط زیست خبر میده که با انتقاد ایران خودرو مواجه میشه.
اما در نهایت تولیدش متوقف و به جای اون خودروهای بی‌کیفیت و پرمصرف دیگه‌ای با همون موتور پیکان تولید میشن. در اون زمان پراید حاکم بازار خودروهای ارزان قیمت ایران شده بود. در همین دوره ترکیه به کانون اصلی تولید محصولات رنو و فیات در خارج اتحادیه اروپا تبدیل شد. نتیجه این حضور صادرات 31 میلیارد و 600 میلیون دلاری قطعه و خودرو در سال 2018 بود که برابر با فروش کل نفت ایران بود. این میزان صادرات ترکیه را به بزرگترین صنعت صادراتی این کشور تبدیل کرده بود. طبق آخرین آمار این کشور در حال حاضر به 8 کشور اروپایی و همچنین آمریکا صادراتی بیش از 1 میلیارد دلار در هر ماه داره و 9 برند بین‌المللی خودروساز از جمله رنو، فیات، بنز، مان، تویوتا، هوندا، هیوندا و فورد آمریکا خطوط مونتاژ خودشون رو در کشور ترکیه احداث کردند و باعث ایجاد شغل برای حداقل 200,000 نفر شدند. از هر 100 دستگاه خودرویی هم که در ترکیه تولید میشه حدود 80 دستگاه اون به خارج از کشور صادر میشه. ترکیه پس از 60 سال با حمایت‌های اردوغان رویای تولید خودروی ملی خودش رو دوباره از سر گرفته و با کمک تجارب سالهای گذشته قطعه‌سازان ترک و مهندسین داخلی و خارجی تونست در سال 2018 نمونه اولیه خودروی ملی خودش رو رونمایی کنه و اسم اون رو به نام ترک گذاشت. حالا ترک به نماد ملی ترکیه تبدیل شده. به گفته مسئولان صنعتی ترکیه تا 15 سال آینده 5 مدل مختلف الکتریکی به بازار عرضه خواهد شد. میدونید که ماشین ترک در واقع یک ماشین تماما الکتریکیه و اصلا از هیچ سوختی به غیر از برق استفاده نمیکنه. و اولین سدان و SUV این خودرو هم در سال 2023 قبل از پایان ریاست جمهوری اردوغان وارد بازار میشه. بر اساس داده‌های اتحادیه صادرکنندگان ترکیه، صادرات خودرو به کشورهای عضو اتحادیه اروپا در سال گذشته بالغ بر 17 میلیارد دلار بوده و ترکیه فقط با صادرات خودروش، نه صادرات چیزهای دیگه، فقط با خودرو تونسته نصف درآمد نفتی ایران رو در این کشور در واقع درآمد داشته باشه. جالب اینجاست که ایران هم حدود 39 میلیارد دلار درآمد از نفت داشته و در صادرات خودرو در ایران تقریبا هیچ گونه موفقیتی نداشته ایران و صادراتش صفر بوده و در حال حاضر 3 خودروساز بزرگ ایران مثل پارس خودرو، ایران خودرو و سایپا هیچ گونه صادراتی رو به کشورهای خارجی ندارن و اگر هم دارن در حد چند مدل قطعه هست که این قطعات هم در واقع به علت نداشتن کیفیت، قیمت بالا و همینطور خدمات پس از فروش ناقص چندان مناسب خرید برای کشورهای دیگه نیست و تحریم ها هم دست به دست هم داده تا ایران نتونه به این رقابت خودش رو برسونه و از این گردونه تقریبا میشه گفت که خارج شده و ترکیه الان به آلمان و ایتالیا خودرو صادر میکنه و آلمان و ایتالیا بزرگترین مشتری های خودرو ترکیه در 3 ماهه نخست سال جاری سال 2022 بودن. امیدواریم که ایران هم بتونه با تغییر رویه سیاسی خودش به گردونه برگرده و راهی رو که شاه ایران در سر داشت رو بتونه به سرانجام برسونه در مورد خودرو. از اینکه من همراهی کردین سپاسگزارم. اگر نظراتی دارید برام کامنت بذارید، در مورد اینکه برنامه بعدی در مورد چی باشه هم برام بنویسید. تا برنامه دیگه بدرود، خدا نگهدار.